دوستان سلام. به کانال پارادوکسیلین خوش اومدید. احتمالاً با این جمله آشنایید که میگن شاید رو کاشتیم در نیومد. این ضرب المثل در مواقعی استفاده میشه که یک نفر میخواد از یک کار اتفاق نیفتاده اون محال یه نتیجه قطعی بگیره. ما امروز میخوایم شانسمون رو امتحان کنیم و بعد از معرفی گاندی رهبر بزرگ آزادی هند و فلسفش این سوال رو مطرح کنیم که اگه گاندی زنده بود و دنیای ما رو میدید راهکار جدیدی ارائه میکرد یا باز هم سر موضع مبارزه منفی و بدون خشونتش پافشاری میکرد یا نه. اسم این ویدیو اگه گاندی زنده بود. اول به این سوال جواب بدیم. این گاندی کیه؟ نه دانشمنده، نه فیلسوفه، نه سیاستمداره، نه نویسنده است و نه پیامبره. پس چرا تولستوی نویسنده مشهور روسی تلاش‌های گاندی رو برترین در جهان میدونه و چرا تاگور فیلسوف هندی اون رو روح بزرگ مینامه؟ گاندی چیکار کرده که انیشتن اون رو روشنبین‌ترین سیاستمدار جهان میدونه؟ گاندی چه کرده که 1.5 میلیارد هندی اون رو مرد مقدس میدونن؟ چرا چاپلین بزرگ و حتی موسولینی فاشیست به دیدارش میرن؟ چرا تشریفاتی ترین شاه جهان و ملکه انگلستان در کاخشون به ناچار در حالی که گاندی با تنپوشی لنگ مانند و با دمپاییه با آن گفتگو میکنند؟ این هندوی نیمه جون و نیمه اوریان که گاهی چوبی دراز در دستش داره با چه سلاحی بر نیرومندترین امپراتوری جهان در اون زمان یعنی انگلستان پیروز شد؟ به راستی این مرد کیه؟ واقعیت اینه که گاندی انسانی جهانیه. در برابرش مرزها ناپدید میشن. نژادها رنگ میبازن، دینها معنای خودشون رو از دست میدن. انسان به معنای واقعی خودش جلوه میکنه. از دید گاندی راستی و حقیقت با ارزشترین چیزیه که در جهان وجود داره. گاندی در سال 1869 یعنی تقریبا 155 سال پیش در هندوستان در شهری به نام پوربندر و در خانواده پرجمعیت به دنیا آمد. پدر و مادرش اسمش رو مهندس کرمجند گذاشتند. پدر بزرگ و پدرش هر دو مدتی نخست وزیر یکی از امیرنشین‌های استان گجرات میشن. اجداد گاندی به طبقه بازرگان تعلق داشتند و نام خانوادگی اونها یعنی گاندی به معنی بقال یا خاربار فروش بود. از دید برخی از مردم پدر گاندی مردی تندخو اما در کل شخصی بخشنده و دست و دلباز بود. پول براش ارزش چندانی نداشت و بعد از مرگش هم دارایی زیادی برای خانواده‌اش باقی نگذاشت. مادر گاندی بی‌سواد اما بسیار مذهبی بود. شخصیت مادرش روی گاندی اثرات عمیقی میگذاره. گاندی بعدها تو زندگی نامه خودش گفتار و رفتار مادرش رو مقدسگونه میدونه. از ریاضت کشی‌های مادر، روزه گرفتن پیاپی و طولانی، کمک‌هایی بدون چشم داشت و نیروهای معنوی اون با ستایش بسیار یاد میکنه. پدر و مادر گاندی معتقد به مذهب جانیسم بودند. اما در زادگاه گاندی پیروان بقیه مذهب‌ها هم زندگی می‌کردند. بزرگترین اصول باورهای مذهب خانواده گاندی در بی‌آزاری، گیاهخواری، خویشتن‌داری و تحمل سختی خلاصه می‌شد. گاندی توی همچین محیطی بزرگ میشه و به مدرسه میره. آموزش‌های رسمی گاندی توی یک معبد یا یک نیایشگاه مذهبی آغاز میشه. گاندی از همین دوران کودکی و نوجوانی با سایر مذهب‌ها آشنایی پیدا میکنه. چون شهری که در اون بزرگ میشه بندریه که رفت آمد بسیاری داشته و پیروان دین‌های هندو، اسلام، زرتشت و بودا زندگی می‌کردند. گاندی نوجوان وظایف خودش رو بسیار جدی می‌گیره و خیلی احساس مسئولیت می‌کرده. تو 13 سالگی در دورانی که هنوز دانش آموزی بیشتر نیست، براش زن می‌گیرن. پدر و مادرش بنابر سنت مذهب خودشون بر این باور بودن که فرزندانشون باید در دوران نوجوانی به زناشویی بپردازن. دختر 13 ساله‌ای با نام کاستوربا از خانواده بازرگان نامزد سوم و همسر گاندی میشه. چرا که دو دختر دیگه که براش نامزد شده بودند هر دو در کودکی میمیرند. درسته که این همسر رو پدر و مادرش براش انتخاب کردند، اما گاندی و همسرش کاستوربا بیش از 60 سال با همدیگه زندگی میکنن و 4 فرزند از اونها به دنیا میاد. گاندی بعدها در کتاب سرنوشت من که خودش نویسنده اونه، در زمانی که مردم هند اون رو مقدس میدونند، اعتراف میکنه که با همسرش تو برآوردن خواهش‌های شهوانی تندروی میکرده. در برابر لذت جنسی تسلیم میشده. و همچنین به تشویق یکی از دوستان مسلمون خودش دست به بزرگترین کفر در مذهب هندو و به بالاترین پیمان شکنی در خانواده میزنه و به گوشخواری میپردازه. گاندی در اون دوران فکر میکرده که دلیل بزرگ نیرومندی انگلیسی‌ها گوشخواری اونهاست. با این کارش میخواسته مثل مردای انگلیسی نیرومند بشه تا بتونه با اونها در بیفته. خیلی طول نمیکشه که به خاطر کفر بزرگ گوشخواری و عهد شکنی به سختی دچار عذاب وجدان میشه.
و بار دیگه نیروی کوبنده راستی و درستی تن و روانش رو به شدت تکون میده. گاندی نوجوان با خودش فکر میکنه قدرت بدنی رو باید در راه راستی و درستی فدا کنه و به این نتیجه میرسه که ناتوانی جسمی بسیار برتر از گول زدن پدر و مادره. سرپیچی رو کنار میگذاره و یک بار دیگه یک هندوی راستین میشه. گاندی در سراسر زندگی ارزشی بالاتر از حقیقت نمیشناسه و همه چیز رو در راه حقیقت فدا میکنه، حتی جون خودش رو. گاندی اگرچه نه سیاستمدار و نه دانشمند، اما در مبارزه سیاسیش دست به ابتکاری میزنه که در نتیجهش ملت در اون زمان 300 میلیونی هند در مبارزه درگیر میشن. این همون روشیه که مبتکر اون گاندی بهش میگه ساتیاگراها. روشی که توسط اون ملت کمتوان و گرسنه تونست پشت نیرومندترین امپراتوری جهان، انگلستان، بریتانیای کبیر رو به خاک برسونه و استعمار 200 ساله کمپانی و دولت انگلستان بر هندوستان رو پایان بده و هندوستان رو برای همیشه از شر استعمار بریتانیای کبیر راحت کنه. تأثیر پیروزی گاندی در هند اونچنان در جهان گسترده میشه که در طول مدت 15 سال بعد از استقلال هند در بیش از 100 مستعمره انگلستان، فرانسه، هلند و بلژیک مردم این مستعمره ها دست به مبارزه و قیام میزنند و به استقلال دست پیدا میکنند. کارنامه گاندی در پایان زندگیش نشون دهنده اینه که این مرد شایسته داشتن لقب‌هایی مثل مرد مقدس، روح بزرگ، رهایی بخش هند و پرچم استقلال رو داشته. پس از اون که 3 گلوله آتشین به زندگیش پایان میده، دارایی که از اون به جا میمونه از ثروت یک دهقان فقیر هندی هم بیشتر نیست. گاندی در مجموع یکی از بهترین انسان‌هایی است که بر روی سیاره زمین راه رفته. فلسفه گاندی اینو میگه: ضربه در برابر ضربه و چشم در برابر چشم دنیا رو کور میکنه. من بنا به دلایل زیادی آماده مردن شدم، نه برای کشتن. دنیا بدون محبت محو شدنی است. گاندی با این روش، یعنی مقاومت منفی، انگلیسی رو شکست داد که یکی از ضرب المثلاش این بود که ملت سعادتمند و ملتی که جنگ نداشته باشه تاریخی نداره. گاندی با مقاومت منفی خودش و ملتش درسی بزرگ به انگلیسیای مغرور و وسواسی داد که شکستشون در هندوستان برای تاریخ باشکوه اما خونین بریتانیا لکه ننگی محسوب میشه. گاندی فارغ التحصیل رشته حقوق از انگلستان بود. مدتی هم در بمبئی به کار وکالت پرداخت. گاندی در سال 1907 به آفریقای جنوبی رفت و طی سالهای اقامت و کار وکالت در اونجا در نهضت مبارزه با تبعیضات نژادی در آفریقای جنوبی فعالیت کرد. گاندی در سال 1915 به هند برگشت و بعد از عضویت در حزب کنگره هند به رهبری اون انتخاب شد. در این زمان گاندی به عنوان یک رهبر مردمی مبارزه سیاسی آرومی رو با استعمار انگلیس در هند آغاز کرد که به مقاومت منفی معروف شد. نهضتی که گاندی اون رو تبلیغ میکرد مبتنی بر عدم خشونت، تمرد از قوانین استعمارگران، عدم قبول کردن پست‌های دولتی، عدم همکاری با ماموران انگلیسی و تحریم کالاهای بریتانیایی بود. اصل مقاومت منفی گاندی 2 هدف داشت. اول مبارزه با سلطه انگلیسی‌ها، دوم بازگشت به سنت‌های اصیل هندی. این مبارزه تا سال 1922 ادامه داشت و در این مدت انگلیسی‌ها ضربات شدیدی را از نظر اقتصادی و سیاسی متحمل شدند. گاندی در طی مبارزات خودش 4 بار دستگیر و زندونی شد و در مدت بازداشت با دست دادن به اعتصاب غذا به هیجان عمومی علیه انگلیسی‌ها بیشتر دامن زد. بعد از آخرین بازداشت گاندی، موج اعتراضات و تظاهراتی هندوستان رو فرا گرفت که انگلیسی‌ها برای آروم کردن اوضاع چاره‌ای جز صلح و اعطای استقلال هند نداشتند. در این بین مذاکره استقلال شبه قاره هند به ایجاد 2 کشور هند و پاکستان انجامید و از شبه قاره 2 کشور با 2 نظام سیاسی جداگانه شکل گرفتند. گاندی، رهبر بزرگ آزادی هند، بعد از اعلام استقلال هند به دست یکی از هموطنان افراطیش که مخالف روش‌های صلح‌جویانه او بود و قبول تقسیم هندوستان را خیانت به شمار می آورد، در 30 ژانویه سال 1948 در 79 سالگی به قتل رسید. گاندی به پاس رهبری مردم محروم هند در مبارزه با دولت استعمارگر انگلستان به مهاتما، یعنی دارای روح بزرگ، معروف شد. گاندی در راه استقلال میهنش متحمل سختی‌های فراوان و رنج زندان‌های متوالی و متمادی شد. مبارزه منفی گاندی علیه استعمارگران و همچنین تلاشش برای از بین بردن اختلاف بین هندوها و مسلمان‌ها ضربه مهلکی بر پیکر دولت انگلیس در هند وارد کرد. گاندی یکی از بزرگترین رهبران سیاسی قرن 20 محسوب میشه. حالا برگردیم به اول ویدیو. اگه گاندی زنده بود،
راستی اگه گاندی زنده بود آیا الان هم میتونست با فلسفه مقاومت منفی پیش بره؟ اصلا یک همچین فرصتی بهش میدادند؟ مثلا مردم افغانستان چطور میتونن در مقابل طالبان مبارزه منفی رو در پیش بگیرن؟ افغانستان امروز و حتی 20 سال اخیر ندونسته راه گاندی رو پیش گرفته. از بس که از طالبان خشونت دیده و فرصتی برای اعمال خشونت نداره. فقط در حال کشته شدن و فرار به کشورهای همسایه. کمی اونورتر عراقی‌ها و سوریه‌ها هم دست کمی از افغان‌ها ندارن. حداقل در 20 سال اخیر زندگی در بعضی از کشورهای خاورمیانه جریان درستی نداره. دولت‌های اشغالگر و یا دولت‌های خودشون هم رحم و مروتی ندارن که شما سکوت کنید و اونها دست از کشتار و خشونتشون بردارن. تو یک سال اخیر در خاورمیانه بیش از 50,000 نفر انسان کشته شده که بالای 40,000 نفر فلسطینی بودن و قاتلینشون هم اسرائیلی. و این کشتارها از بیشتر شبکه‌های خبری جهان به صورت زنده و مستقیم پخش شده. و دنیای متمدن مثل همیشه فقط نظاره‌گر بوده. البته این مقاومت منفی گاندی بزرگ رو ما هم چند باری تو ایران امتحان کردیم. مثلا تظاهرات سکوت بعد از انتخابات سال 88 یا همین 2 سال پیش که در نتیجهش تأثیری نداشت. در خاورمیانه و از جمله ایران اگه مقاومت بکنی یا نکنی در هر صورت باتون می‌خوری. و اگه قراره بر کور شدن و کشته شدن باشه در هر صورت هم کور و هم کشته میشی. گاندی عزیز این رو بدون، بعد از تو دنیای خشن‌تریه. و همچنین گاندی عزیز اگر از احوالات ما میپرسی حال همه ما خوب است، اما تو باور نکن. دوستان در اینجا به انتهای این ویدیو میرسیم. تا ویدیوی بعدی به خدای بزرگ میسپاریمتون. وقتتون بخیر و به امید دیدار.